دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنونم که با سابسکرایب کردن کانال عضو ثابتی از خانواده گرم و دوست داشتنیمون میشید. جمعی صمیمی از دوستانی مهربون و خوشقلب که در هیچ کانال دیگه‌ای نمیتونید پیدا کنید. صنوبر خانم که خواست از مطبخ بزنه بیرون، اما با کنجکاوی گفتم میشه یه سوال بپرسم؟ به سمتم برگشت. کمی دست کردم و بالاخره دلمو یه دله کردم و گفتم محمود دیروز شما رو رسوند خونه؟ اون موقع صورتش کبود بود؟ صنوبر خانم کمی فکر کرد و گفت نه مادر، صورتش کبود نبود. چطور مگه؟ چیزی شده؟ سری تکون دادم و گفتم نه طوری نیست. دستتون درد نکنه بابت حلوا، عالی بود. صنوبر خانم که بیرون رفت، گیج و منگتابه نیمرو رو برداشتم و رفتم سمت اتاقمون. فکرم اما درگیر بود، درگیر حرف محمود. خیلی واضح گفته بود بعد از کتک خوردنش از دست آدمای حاجی برگشته مریض خونه و صنوبر خانم رو رسونده خونه. یه چیزی این وسط درست نبود و من جرئت نداشتم با اخمایی در هم محمود سوالی ازش بپرسم. اون روز محمود بی حرف صبونش رو خورد. من اما میلم به هیچی نمیرفت. همش داشتم فکر میکردم محمود چرا باید به هم دروغ بگه؟ اصلا از کجا معلوم آدم حاجی اونو دیده باشه؟ ما توی که از روستاهای استان خودمون فرسنگ ها اونورتر بودیم و بعد اومده بودیم شیراز. از طرفی حاجی هم تهرون زندگی میکرد. این وسط پیدا کردن ما تو اون فاصله کوتاه به نظر عجیب میومد. عجیب تر از اون اما خونسردی عجیب و غریب محمود بود. من انتظار داشتم بگه جمع کنیم از این شهر بریم، اما محمود با خیال راحت میگفت منو گم کردن و محال پیدام کنن. زینت بعد از 3 روز از مریض خونه مرخص شد و یه راست رفت خونه ی آقاش. فرنگیس میگفت جلو پاش گوسفندی زدن زمین و آقاش گفته بهتره تا چله بچه همونجا بمونه. عباس هم رفته بود خونه ی پدرزنش، واسه همین محمود تنها میرفت سر کارو برمیگشت. اما من نمیدونم چرا حس میکردم محمود عوض شده. نه اینکه بگم محبتش کم شده بود، نه اصلا. هنوزم تا پاسی از شب در گوشم حرفای عاشقانه میزد. هنوزم با محبت محجبینم صدا میکرد و نگاهش رو ازم نمیگرفت، اما تو فکر بود. گاهی اونقدر غرق فکر میشد که اگه صداش میکردم هم متوجه نمیشد. میفهمیدم شبا تا دیر وقت دست به دست میچرخه و انگار خوابش نمیبره. صبح هم زودتر از همیشه از خواب بیدار میشد و گاهی از پشت پنجره میدیدم که نیم ساعتی لب حوض نشسته و غرق فکره. شک نداشتم هرچی هست مربوط به همون نیمه شبی هستش که رفتن مریض خونه. بعد یه هفته اما دیگه دلم طاقت نیورد. وقتی کنارش نشسته بودم و دستشو که صدق سر تعمیر ماشین زخم شده بود پماد میزدم، دلو زدم به دریا و همونطور که زیر چشمی نگاش میکردم گفتم محمود. آخی از درد گفت و جوابمو داد جان محمود. نفس عمیقی کشیدم و گفتم طوری شده یه مدت خیلی تو فکری، ساکت شدی، کم غذا شدی، شبا تا دیر وقت نمیخوابی، نگرانتم عزیزم. دستش عقب کشید و گفت خستم محجبی، کار مکانیکی خیلی سنگینه. گاهی اونقدر مشتری میاد وقت نمیکنم حتی غذامو بخورم. تهشم هیچی دستمو نمیگیره. در حد یه حقوق بخور نمیر، جوری که بتونم 2 کیلو پیاز و سیب زمینی بخرم. خودت داری میبینی دیگه. بعدم واسم سخته زیر دست کسی کار کنم. عمری آقای خودم بودم. حالا یه آقا بالا سر دارم که اونقدر سخت گیره نمیذاره نفس بکشم. سر و وضعمو ببین، همیشه بوی گند میدم. لباسم روغنیه، دستام سیاه و زخمیه. از پس پرده اشک نگاهی به دستش انداختم. راست میگفت. من اصلا حواسم بهش نبود. حواسم نبود که داشت تموم تلاششو برای رفاه من میکرد. خم شدم و زخم دستشو بوسیدم و گفتم چه کاری از دستم برمیاد عزیزم؟ میخوای بریم یه اتاق کوچیک‌تر توی خونه شلوغ‌تر اجاره کنیم؟ اینجوری هزینه اجارمون پایین‌تر میاد. تو خورد و خوراکم قناعت میکنی. اصلا من یه جا میرم کار میکنم. خوبه؟ اخ میکرد و گفت دیگه چی؟ هنوز اونقدر بی غیرت نشدم که بذارم زنم خرجمو بده. کی از تو پول خواست؟ یه سوال کردی جواب تو دادم. لازم نکرده واسه دخل و خرجمون برنامه بریزی. بعدم از جا بلند شد و از اتاق بیرون زد. دلخور به مسیر رفتنش نگاه کردم. میدونستم یه درگیری ذهنی داره که نمیخواد من ازش خبر داشته باشم. اما نمیدونستم چطور باهاش حرف بزنم و زیر زبونش رو بکشم. روزها از پی هم میگذشت و محمود تا حدی بهتر از قبل شده بود. اما نه آنچنان. چله بچه زینت سر اومده بود و زینت برگشته بود خونش. اسم دخترش رو هم گذاشته بود زینب. یه دختر خوشگل و توپل که دل آدم ضعف میرفت واسه بند انگشتش.
از وقتی اون بچه رو دیده بودم به سرم زده بود بچه دار بشیم. با خودم میگفتم حتما محمودم قبول میکنه. اصلا یه بچه میتونست رنگ و بوی جدیدی به زندگیمون بده. یه شب که داشتیم با محمود حرف میزدیم، کم کم حرفو کشوندم به دختر زینت و عباس. از قشنگیاش گفتم، از حال و روز عباس که از وقتی پدر شده بود خیلی مسئولیت پذیرتر شده بود. محمودم داشت بی حرف گوش میکرد. چونمو گذاشتم روی سینه‌ش و گفتم محمود، تو دلت نمیخواد ما بچه دار بشیم؟ محمود عین آدمی که انگار به هیچ کدوم از حرفای من گوش نکرده نوچی گفت و ابروی بالا انداخت. غرولند کنان گفتم چرا آخه؟ یه بچه میتونه زندگی ما رو گرمتر کنه. با یه حرکت منو خوابوند روی تشک. خیمه زد رو تنم و زل زد به چشمام. آخ که بوی تنش منو حالی به حالی میکرد. موهامو از روی صورتم کنار زد و با جدیت گفت دل من به زندگی با تو گرم مهجبینم. دلم نمیخواد به این زودیا پای یه بچه رو به زندگیمون باز کنی. من هنوز دخل و خرجم به هم نمیخوره. دنبال اینم که یه کار بهتر پیدا کنم. واسه همین فعلا قید بچه رو بزن. لعور چیدم و به ظاهر قهر کردم. اما محمود که شروع کرد به بوسیدنم همه چیزو فراموش کردم و همراهش شدم. با خودم گفتم محمود راست میگه. من هنوز بچه بودم و وقت برای بچه دار شدن زیاد. حداقل تا زمانی که ترس از حاجی تو دلمون لونه کرده بود بچه دار شدن به صلاح نبود. یادم یه بار صنوبر خانم که اومده بود دیدن عروس و نوش، وقتی تو حیاط دور هم جمع شده بودیم اشاره کرد به من و گفت مهجب اینجا، تو نمیخوای بچه دار بشی مادر؟ 2-3 ماه اینجا زندگی میکنید، هنوز خبری نیستم. و من از شرم سرمو پایین انداختم و آهسته گفتم هنوز نه. آخه آقا محمود میگه هنوز زوده. صنوبر خانم خندید. اگه به مردا باشه تا 40 سالگی بچه نمیخواد. همین عباس بچه خودم. هر بار بهش میگفتم بچه دار بشید میگفت زوده ننه. منم انداختم تو گوش زینت، گفتم تو کاری به کار عباس نداشته باش. احتیاط نکن، بذار آبستن بشی. خجالت زده گفتم خب آخه نمیشه که. آخه آقا محمود خودش خیلی حساسه. میگه هنوز دخل و خرجمون با هم نمیخونه. بچه هم به هر حال خرج داره. فرنگیست هم با خون سردی گفت بچه روزیشو با خودش میاره. اصلا مگه عباس با شوهر تو یه جا کار نمیکنه؟ چطور اون میتونه خرج بچه رو بده شوهر تو نمیتونه؟ بچه که بیاد برکت میاد به زندگیتون. چراغ خونتون روشن میشه. چیه هر شب تنها و سوت و کور تو اون اتاقی؟ و انقدر همه از مزایای بچه داشتن و برکت بچه و شیرین کاریاش گفتن که قند تو دلم آب شد. دلم میخواست یه بچه داشته باشم. بچه‌ای که پدرش مرد عین محمود باشه. فرنگیس میگفت به دروغ به شوهرت بگو تو حواست هست. اما در واقع حواستو جمع نکن تا خدا بخواد و بچه دار بشید. خلاصه که حرفای فرنگیس و صنوبر خانم و شیرینی بچه زینت و عباس همه دست به دست هم داد تا من اون چه که نباید رو انجام بدم. زینت میگفت، عباس هم اول میگفت بچه نمیخوام. اما از وقتی دخترمون به دنیا اومده این بچه شده دین و دنیاش. علاقش به منم بیشتر شده. دیگه هم پی رفیق بازی و شب نشینی با دوستاش نمیره. از سر کار مستقیم میاد خونه. منم اینا رو میشنیدم و بیشتر وسوسه میشدم محمودو مجبور کنم به بچه دار شدن. و بعد از اون روز این فکر افتاد تو سرم که هر چه زودتر باید بچه دار شیم. سنم کم بود و خیلی زود تحت تاثیر حرف اطرافیان قرار میگرفتم. زمستون داشت تموم میشد و عید نزدیک بود و من تو اون مدت تمام تلاشمو میکردم تا محمودو گول بزنم و بچه دار بشیم. یادم نوروز سال 40 نزدیک بود و من 10 روزی بود که دورم عقب افتاده بود و حسی بهم میگفت آبستنم، اما هنوز جرأت گفتنش به محمودو نداشتم. زینت اما شک کرده بود به حال روزم. مدام حین آشپزی زیر چشمی نگاه میکرد و میگفت رنگ و رود باز شده مهجبین. چشمات میخنده و لپات گل انداخته. منم با شوق نگاش میکردم و ازش تشکر میکردم. اما تو دلم غوغایی به پا بود. همش تصور میکردم اگه محمود بفهمه داره بابا میشه چه عکس العملی نشون میده. اصلا محمود چطور پدری میشه؟ شک نداشتم پدر خوبی میشد. با اینکه میگفت از بچه‌ها زیاد خوشم نمیاد، اما گاهی نگاه خیرش رو به زینت میدیدم. یکی دوبارم با شوق بغلش کرده بود و من شک نداشتم اگه بچه خودمون به دنیا میومد محمود عاشقش میشد. به قول زینت مرد عاشق بچه‌ای میشن که از معشوقشون باشه. امید داشتم موقع سال تحویل محمود مرخصی داشته باشه و 2-3 روزی بریم اطراف شیراز بگردیم و همونجا خبر آبستن بودنمو بهش بدم. دیگه 1 ماهی دورم عقب افتاده بود و از حالتهای بدنم میفهمیدم آبستنم. خصوصا اون حالت هوایی صبحگاهی که امونمو بریده بود. هوا هم که رفته تاریک میشد
به قدری اشتهام زیاد میشد که گاهی از دست خودم کلافه میشدم. از طرفی بابت کوچکترین حرف محمود اشکم در می اومد و محمودو کلافه میکردم بابت این همه نازک نارنجی بودنم. برای سفری که تو خیالم بود کلی برنامه ریخته بودم. اما وقتی محمود گفت فقط 2 روز اول عید و مرخصی داره، تمام برنامه‌هام خراب شد. محمود میگفت انقدر کله سحر بیدار شدم که میخوام اون 2 روزو فقط بخوابم. منم اصلا به زبون نیاوردم که دلم یه سفر هر چند کوتاه و نزدیک میخواد. یعنی اصلا تا اون روز چیزی از محمود نخواسته بودم. همش میترسیدم من چیزی بخوام و اون تحت فشار مالی قرار بگیره و دوباره کم حرف و گوشه‌گیر بشه. با خودم گفتم عیب نداره. یه سفره کوچیک تو خونه میندازم، یکم حال هوامونم عوض میشه. یکم پس انداز داشتم که با زینت رفتیم بازار و وسایل سفره رو خریدیم. یه آینه شمعدون ارزون قیمت که دلم میخواست مدل گرون و نقره‌ش رو بخرم، اما پولم نمیرسید. یه سبزه قشنگ و یه گلدون سنبل، یه مشت گندم و چند تا سیب درشت سبز رنگ و چند تیکه ظرف ارزون قیمت برای چیدن وسایل. یه پیراهن مردونه سرمه‌ای رنگم برای عیدی محمود خریدم. هر بار با تصورش تو اون پیراهن اما قند تو دلم آب میشد. دلم میخواست یه پیراهن بلندم واسه خودم بخرم. آخه من هرچی لباس داشتم همون لباسایی بود که با خودم آورده بودم. اصلا از وقتی عقد محمود شده بودم حتی یه چارقد ارزون قیمتم واسه خودم نخریده بودم. محمود همیشه پول دستم میداد. آدمی هم نبود که واسه خاطر پولش ازم حساب پس بگیره. اما خب من دلم نمیومد پول زحمت کشیده‌شو خرج چیزایی بیخود کنم. واسه همون سفره عیدم زینت و فرنگیز خیلی بهم اصرار کردن، وگرنه اونقدر هم دست و دلباز نبودم. 2 روز مونده بود به عید نوروز و من 1000 بار به کادوی محمود نگاه کرده بودم. با خودم گفتم حتما اونم واسه من عیدی گرفته. ناسلامتی اولین عیدی بود که کنار هم بودیم. اون روز صبح زودتر از محمود با حالت تهوع شدیدی از خواب بیدار شدم. نمیخواستم تا روز عید محمود بفهمه. واسه همین بی صدا از کنارش بلند شدم و از اتاق بیرون زدم. هوای خنک دم صبح که به صورتم خورد کمی حالم بهتر شد. میدونستم سر صبح فقط حالت تهوع دارم و چیزی تو معدم نیست که بالا بیارم. گوشه ی حیاط چند باری اوق زدم. حس می‌کردم دل و رودم داره میاد تو حلقم. چند تا نفس عمیق کشیدم و آبی به صورتم زدم و بیجون به سمت اتاق برگشتم. اما همین که در رو باز کردم و سرمو بالا گرفتم، چشمم به محمود افتاد. جلوی در اتاق ایستاده بود و جوری با دقت نگام می‌کرد که لرز افتاد به جونم. به سختی آب دهنمو قورت دادم و قدمی به جلو برداشتم. با خودم گفتم حتما از حال و روزم شک کرده به آبستن بودنم. منم که نمیتونستم بهش دروغ بگم. سرمو انداختم پایین و خواستم از کنارش رد شم که سفت بازومو گرفت و نگاهم داشت. ترسیده نگاش کردم. هنوز هیچی نشده، اشک تو چشمم جمع شده بود. طاقت کوچکترین تندی رو از محمود نداشتم. فشار محمود به بازوم بیشتر شد. منو کشون تو اتاق و سری در رو بست. قلبم تون تون میزد و کل تنم میلرزید. چسبوندم به دیوار و با ناباوری زمزمه کرد آبستنی؟ زبونم انگار عین چوب خشک شده بود. هرچی تلاش میکردم لب باز کنم و جوابشو بدم اما نمیتونستم. اشکی روی گونم چکید و محمود از دیدن اون اشک و سکوتم فهمید. فشار دستش رو بازوم اونقدر زیاد بود که ناخودآگاه ناله‌ای کردم. بی توجه به ناله‌ام با خشم گفت واسه من نقشه ریخته بودی؟ از عمد به من میگفتی اون شبای خاص رو آبستن نمیشی و موقعش نیست؟ اینطوری منو خام میکردی؟ گریم شدت گرفت. چونمو سفت گرفت و صداشو بالا برد. به من دروغ گفتی؟ آره؟ خواستی سرم شیره بمالی؟ مگه من بهت نگفتم بچه نمیخوام؟ حقیق کنان مچ دستش رو گرفتم و گفتم محمود جانم، الهی قربونت برم، تو رو خدا صداتو میشنون، زشته. فشاری به بازوم آورد و هلم داد. بی اختیار روی زمین افتادم و از درد تو خودم جمع شدم و با بهت و ناباوری به مردی نگاه میکردم که ادعا میکرد از گل نازکتر به محجبینش نمیگه. محمود اما با عصبانیت به سمتم اومد. جلوم زانو زد و گفت چند وقتته؟ هان؟ از کی فهمیدی آبستنی و به من احمق نگفتی؟ مگه بهت نگفتم اگه آبستن بشی باید بچه رو بندازی؟ واسه من زیر و رو میکشی؟ با گریه نگاش کردم. راست میگفت. قبلا چندین بار به هم گفته بود اگه آبستن شدی باید بچه رو بندازی. اما وقتی به زینت و فرنگیس میگفتن الکی میگه. هیچ مردی حاضر نیست همچین کاری کنه. حقیقتش فکر میکردم اگه بفهمه آبستنم عصبانی و ناراحت بشه. اما فکرشو نمیکردم همچین عکس العمل تندی نشون بده. با صدای ضعیفی گفتم طوری نشده که جونم. بچه که تا چند سال اولش خرجی نداره. عباس آقا و زینتو ببین. کار تو هم این عباس آقاست.
کم نمی. صدای دادش باعث شد حرفم قطع بشه. تو غلط کردی بدون مشورت با من همچین تصمیم مهمی گرفتی. مگه من بی پدر نباید خبر داشته باشم؟ چرا خیال کردی تنهایی میتونی واسه زندگی جفتمون تصمیم بگیری؟ جوابی براش نداشتم. چی میگفتم؟ فرانگیس میگفت مردا همشون همینن. اولش میگن بچه نمیخوایم، اما وقتی بفهمن آبستنی ارج و قربت 1000 برابر میشه. من ساده احمقم هر کی هر چی میگفتم درسته. محمود دیگه اون مرد عاشق بیشه‌ای که نمیخواست خاری به پای من بره نبود. انگار دچار جنون شده بود. باورش نمیشد اونقدر راحت بهش دروغ گفته باشم و به قول خودش بهش رکب زده باشم. چشماش سرخ شده بود و رگ گردنش بیرون زده بود. و یهو توی حرکت ناگهانی کاری کرد که هرگز باور نمی‌کردم. لگد زد. لگد محکمی به شکمم زد. بیشتر از درد جسمم اما درد شکستن قلبم بود که گریه‌مو شدیدتر کرد. تو خودم جمع شدم و ناله‌ای کردم. محمود خم شد سمتم. چنگی به موهای بلندی که میگفت عاشقش زد و گفت میندازیش معجبین. فهمیدی؟ تا جون نگرفته میندازیش. حقیق کنم باشه‌ای گفتم تا موهامو رها کنه. سرمو کشید بالا و با بیرحمی تموم رهام کرد. سرم به ضرب زمین خورد و گریم شدت گرفت. همش میگفتم چطور ممکنه محمود با اون همه عشقی که بهم داشت همچین رفتاری با هم بکنه؟ محمود اما بی تفاوت چنگی به موهاش زد و با حرص ازم فاصله گرفت. گوشه اتاق نشست و پیپشو روشن کرد. جرأت نداشتم از جا بلند شم. شکمم درد میکرد و گریم هیچ جوره بند نمیومد. کمی بعد محمود پیپشو خاموش کرد و از جا بلند شد. به سمتم اومد و پشیمون دست دراز کرد تا کمکم کنه از جا بلند شم. دستشو رد نکردم. با کمکش بلند شدم و نشستم. روبروم نشست و با محبت دستی به صورت خیس از اشکم کشید و با غصه گفت ببخشید جونم، غلط کردم. عصبانیم کردی. نمیخواستم دست رود بلند کنم. و تون صورتمو بوسید. بعدم دستشو گذاشت رو شکمم و با غصه گفت بمیرم برات. دردت اومد؟ وقتی دید هیچی نمیگم پاشو تو لیوان آبی به دستم داد و گفت دردت بجونم. ببخش دیگه. به زور کمی آب خوردم و تو خودم جمع شدم. کنارم نشست و محکم بغلم کرد. عقلم میگفت پسش بزنم تا بفهمه از دستش دلگیرم، اما قلبم مانعم شد و چسبیدم بهش. از خودش به خودش پناه بردم، چون من انتخاب کرده بودم تو این مسیر تنها باشم. موهامو نوازش کرد و زیر گوشم گفت قلم دستم بشکنه اگه یه بار دیگه، فقط یه بار دیگه روت بلند شه. محمودت بمیره برا اشک چشمت معجبینه. چنگی به لباسش زدم و حقیقمو تو گلوم خفه کردم. کمی پیشش موندم تا آروم شدم و گریم بند اومد. و تو همون حین خودمو دلداری دادم. گفتم حق داره. وقتی اونقدر سفت و سخت مخالف بچه دار شدن من بود نباید سرش کلاه میذاشتم. به هر حال اونم یه طرف این ماجرا بود. من احمق بودم که به حرف فرانگیس و زینت گوش کرده بودم. محمود بوسه‌ای به سرم زد و گفت میگردیم یکی رو پیدا کنیم که واسط بندازتش. وحشت نگاش کردم. فکر میکردم آروم شده و آبستن بودنمو قبول کرده. و در حالی که دوباره چشمه اشکم جوشیده بود زمزمه کردم بچه نمیخوای یا از من نمیخوای؟ بی‌حوصله گفت حرف بی خود نزن مهجبین. تو جون منی، عمر منی. مگه میشه ازت بچه نخوام؟ فقط الان زوده. من هنوز نتونستم خودمو جمع جور کنم. نتونستم یه کار درست درمون پیدا کنم. من عین عباس نیستم که به یه زندگی بخورنمی رضایت بدم. من میخوام وقتی دستم باز شد و تونستم یه خونه در بس واسط اجاره کنم بچه دارشیم. دلم نمیخواد حسرتی به دل خودت و بچه‌مون بمونه. میخوام یه کار از خودم داشته باشم که آقا و نوکر خودم باشم. که هر وقت هوس کردم پیش زن و بچه‌م باشم با خیال راحت بمونم خونه. نه این عباس که واسه 3 روز مریض خونه بردن زنش مجبور بود گردن کج کنه جلوی صاحب کارمونو ازش عذرخواهی کنه. من همچین آدمی نیستم مهجبی. به کم قانع نیستم. من اگه به کم قانع بودم دست نمیذاشتم رو نامزده حاجی. من از هر چیزی بهترینشو میخوام. اینو گفت و دستی به شکمم کشید. تصور انداختن موجود زنده‌ای که تو همون مدت کوتاه دلبسته شده بودم واسم سخت بود. از طرفی این کار گناه بود. چطور میتونستم با دستای خودم بچه‌مو از بین ببرم؟ خودمو کنار کشیدم و با جدیت گفتم نمیندازمش. خواست خدا بوده. ما چی کاریم که دخالت کنیم؟ محمود با این حرفم یهو رنگ عوض کرد. سفت دستمو چسبید و خیره شد تو چشمام و شمرده گفت میندازیش مهجبین. به جون خودت که میدونی قد دنیا میخوامت.
نندازیش جوری گم و گور میشم که انگار هیچ وقت وجود نداشتم. اون وقت تو میمونی و یه بچه بی پدر تو شکمت. صدای ضربان قلبمو میتونستم به وضوح بشنوم. دست لرزونمو از دستش کشیدم و رو گرفتم ازش. محمود از جا بلند شد و همونطور که لباس میپوشید گفت انتخاب خودت مهجبی. بین این بچه‌ای که هنوز یه بند انگشتم نیست و مردی که ادعا میکنی عاشقشی، یکی رو انتخاب کن. زار زدم و گفتم نمیتونم. از من چی میخوای؟ ازم میخوای بچه یه مردی که عاشقش هستم و از بین ببرم؟ بی حرف نگام کرد. مصمم بودنشو از تو چشماش میخوندم. این مرد ثابت کرده بود به چیزی که میخواد میرسه و کسی نمیتونه جلوشو بگیره. دوباره تو خودم جمع شدم و رو گرفتم ازش. برای اولین بار بدون صبونه راهیش کردم. برای اولین بار موقع خداحافظی منو نبوسید. دست به کمرم نکشید و از اشتیاقش برای برگشت به خونه و دوباره دیدنم نگفت. در اتاق که بسته شد گریم اوج گرفت. چطور میتونستم همچین کاری بکنم؟ اگه مخالفت میکردم و محمود ترکم میکرد چی؟ تو حال هوای خودم بودم که کسی در اتاق زد. سری اشکامو پاک کردم و از جا بلند شدم. زینت پشت در بود. دخترش بغلش بود و با کنجکاوی به چشمای ورم کرده از گریه من نگاه میکرد. عقب رفتم تا بیاد داخل. وارد اتاق که شد با تردید گفت صداتون کل حیاطو گرفته بود. آقا محمود که رفت دلم طاقت نیاورد. گفتم بیام ببینم چی شده. آهی کشیدم و خیره شدم به دخترش. اگه محمود راضی میشد عید سال بعد ما هم یه بچه داشتیم. نتونستم جلوی خودمو بگیرم و دوباره گریم گرفت و همه چیو واسه زینت گفتم. آخه من احمق کسی رو جز همون همسایه ها نداشتم. یعنی کسی رو واسه خودم نگه نداشته بودم. وگرنه تو اون شرایط باید با ننم حرف میزدم. مهسا باید دلداری میداد و بهروز با قلدری میگفت خودم حق اونی که دست رو خواهرم بلند کرده رو میذارم کف دستش. اما من فرسنگ ها ازشون دور بودم و مجبور بودم به نصیحت‌های زینت گوش کنم و امید داشته باشم که محمود بره سر کارو برگرده و پشیمون بشه از تصمیمش. زینت میگفت مردا زیادی هارت و پورت میکنن. حتی وقتی گفت بندازش بگو باشه. به خدا که تهش خودش دلش نمیاد. هرچند بعید میدونستم محمود پشیمون بشه، اما دلمو خوش کردم به حرفای زینت. گفتم هرچی نباشه اون تجربهش از من بیشتره. زینت نشست کنارم و بچه رو گذاشت رو پاش و همونطور که تکونش میداد گفت از من میشنوی یا حرفشو نشنیده بگیر. یه وقت برگشت از سر کار اخم و تخم نکنی یا اصلا انگار هیچ اتفاقی نیفتاده. غذاشم که حتما ندادی با خودش ببره. حالا طوری نیست. من دیدم صدای داد و بیدادتون میاد. غذای عباسو بیشتر گذاشتم. گفتم با آقا محمود با هم بخورید. تو هم قبل از اومدنش یه شام باب میلش بار بذار. یکم هم به خودت برس. دیگه رگ خواب شوهره دست خودته. یه اشوه‌ای نازی غیر و غمزه‌ای یه جوری دلشو به دست بیار تا کینو و کدورت‌ها رفع و رجوع بشه. اونم مرده. نگاه به قد و هیکل این مردا ننداز. دلشون قد یه گنجیشکه. با بغض گفتم یعنی میشه انداختنش از سرش بیفته؟ چرا نشه مهجبی؟ تو دلشو به دست بیار یکم قربون صدقش برو. به خدا که دلش نمیاد ناراحتت کنه. اصلا من همیشه این آقا محمود شما رو میزنم تو سر عباس. میگم نگاش کن چطور با عشق به زنش نگاه میکنه. منتظر حرف از دهن مهجبین در بیاد که بگه چشم. حالا همچین آدمی راضی به عذابت که نمیشه. میشه؟ تازه اگه دیدی حریف نمیشی بگو انداختنش بهت آسیب میرسونه. اصلا بگو ممکنه جونت به خطر بیفته. خلاصه که زینت اونقدر گفت تا باشه‌ای گفتم و سعی کردم فراموش کنم رفتار بد محمودو. با خودم گفتم به هر حال اشتباه از من بوده و باید یه جوری جبرانش کنم. برای شام اون شب با کمک فرنگیس کتلت درست کردم. یه هاون چوبی بزرگ کنج حیاط بود که فرنگیس با اون هاون گوشت و حسابی واسم کوبید. اونقدرم بابت حال روزم قصه دار بود که خودش کمکم کرد شامیا رو سرخ کنم. مخصوصاً که بوی سرخ کردن حالمو حسابی به هم میزد. انگار از وقتی محمود فهمیده بود آبستنم بچه‌ای توی شکمم بیشتر از قبل تلاش میکرد تا خودشو به هم نشون بده. 1 ساعتی قبل از اومدن محمود شامیا رو گذاشتم رو قابلمه و قابلمه رو هم گذاشتم روی بخاری نفتی تا یواش یواش گرم بشه. خودمم به توصیه زینت دستی به صورتم کشیدم. لبا و گونه‌هامو سرخ کردم و سرمه‌ای به چشمام کشیدم. و یکی از بهترین لباسامو تنم کردم و موهای بلندمو که محمود عاشقشون بود و باز گذاشتم. دیگه اما این صبح از دست محمود دلگیر نبودم. برعکس دلتنگش بودم.
دلم لک زده بود واسه محبت صداش، واسه بغل کردن و بوسیدناش. بعد از تموم شدن کارام دم در اتاق نشسته بودم و گوش به زنگ اومدن محمودم بودم. صدای سلام عباس آقا که به گوشم رسید، هیجان زده بلند شدم و از پنجره نگاهی به حیاط انداختم. دیگه خوب میدونستم که محمود خوشش نمیاد با همچین سر و وضعی برم تو حیاط. اما عباس آقا تنها بود. لب حوض نشست و مشغول شستن دست و صورتش شد. پنجره رو باز کردم و گوشم رو تیز کردم و شنیدم که زینت با کنجکاوی گفت: آقا محمود کجاست؟ چرا تنها برگشتی؟ عباس آقا همونطور که دستشو با حوله خوش میکرد گفت: محمود امروز اصلا نیومد گاراژ. آقا کریمم خیلی از دستش شاکی بود. میگفت چرا بی خبر نیومده. گفتم من خبر ندارم. لابد کاری واسش پیش اومده. وگرنه محمود همچین آدمی نیست که بی خبر سر کار نیاد. خلاصه یکم آرومش کردم، وگرنه از جای دیگه دلش پر بود سر اون بدبخت خالی میکرد. زینت نگاهی به سمت پنجره انداخت. منو که پشت پنجره دید رو به عباس گفت: یعنی از صبح تا شب نیومد گاراژ؟ تو نرفتی دنبالش؟ کجا برم دنبالش خانم؟ مگه من میدونم کجا رفته؟ هرچی باشه تهش تا آخر شب برمیگرده دیگه. آهی کشیدم و روی زمین نشستم و با پشت دست ماتیک لبمو پاک کردم. بعدم با حرص دستی به گونه‌هام کشیدم. گریه کل آرایشمو خراب کرده بود. بوی شامیای داغ شده هم شکمم به قار و قور انداخته بود. برخلاف میلم به خاطر بچه‌ای توی شکمم 2 لقمه خوردم و بخاری رو خاموش کردم. اما شب داشت به نیمه میرسید و خبری از محمود نبود. دل منم عین سیر و سرکه میجوشید. از این میترسیدم که محمود راستی رفته باشه و دیگه بر نگرده. خودش صبح تهدید کرده بود. گفته بود جوری میرم انگار که محمودی وجود نداره. عین کسی که کشتیاش غرق شده باشه کنج اتاق نشسته بودم و به پهنای صورت اشک میریختم که صدای باز و بسته شدن در حیاط رو شنیدم. ساعت از 12 گذشته بود و چند ساعتی بود همه خوابیده بودن. دویدم تو حیاط. خودش بود. محمود من. بی‌حوصله جلو اومد. دلم میخواست بغلم کنه و مثل همیشه نوازشم کنه و بابت نگران کردنم ازم عذرخواهی کنه. کاری که همیشه میکرد. اما هیچ عکس العملی نشون نداد. واسه همین خودم قدمی به جلو برداشتم و خواستم بغلش کنم که خودش رو عقب کشید و با تلخی گفت: نکن، لباسم کثیفه. لورچیدم و عقب رفتم. بی توجه به حال خرابم رفت لب حوض و دست و صورتش رو شست. سری حوله‌ای براش آوردم و سعی کردم دلش رو به دست بیارم. واسه همین گفتم: گرسنه نیستی؟ واسط کتلت پختم. بذارم لای نون برات بیارم. با اخم نگام کرد و گفت: یکی رو پیدا کردم واسه انداختنش. بهش گفتم روز اول عید میریم. پول زیادی میگیره ولی عیبی نداره. همین که شر این بچه رو کم کنه بسه. وحشت کل وجودم رو گرفت. بچه‌ای که من از دل و جون دوستش داشتم و محمود شر و درد سر میدونست. سکوت کردم تا بریم تو اتاق و اونجا حرف بزنیم. نمیخواستم بیشتر از این جلوی همسایه ها برومون بره. پشت سرش وارد اتاق شدم. پیراهنش رو در آورد و خودش رو انداخت روی تشک. تون لقمه‌ای براش گرفتم و رفتم نزدیکش و با ملایمت دستش رو گرفتم و گفتم: گرسنه نیستی عزیزم؟ خیره به سقف بود و زیر لب گفت: نه. لب گزیدم و گفتم: محمود میشه در مورد این موضوع حرف بزنیم؟ تند به سمتم برگشت و گفت: مگه وقتی تو سرت 1000 جور نقشه کشیدی تا منو گول بزنی با من حرف زدی؟ مگه سر خود کار خودتو نکردی؟ خب اینم عواقب تصمیم یه طرف گرفتنه. دوباره گرگم گرفت. اما دلم نمیخواست راه به راه جلوش گریه کنم. ولی اصلا اختیار گریه کردن و اشکام دست خودم نبود. با صدای لرزونی گفتم: آخه این کار ممکنه به من آسیب بزنه. شاید دیگه نتونم هیچ وقت بچه دار بشم. یا حتی جونم به خطر بیفته. پشتش رو بهم کرد و گفت: نترس، طوریت نمیشه. اون بچه هنوز یه بند انگشتم نشده. البته بچه که نه، یه لخته. تا بزرگ نشده باید خلاصش کنی. کسی رو پیدا کردم که رو دستش تو این شهر پیدا نمیشه. خودش طبیب بوده، منتها سر یه اتفاقی مطبش رو بستن. کار بلده. قول داده حتی دردم نکشی. با همون صدای لرزون گفتم: میگفتی دلت نمیاد حتی ذره درد بکشم. حالا میخوای منو ببری ناکجا آباد که یه بلایی سرم بیارن؟ آخه خدا رو خوش میاد. به سمتم برگشت و با جدیت گفت: بذار خیالتو راحت کنم مهجبین. تا باز نشینی با زنای همسایه نقشه بکشی و تلاش کنی منو خر کنی. آسمونم به زمین بیاد، من این بچه رو نمیخوام. حتی اگه مجبور شم قید تو و این عشق و این زندگی رو بزنم، میزنم. اما راضی به نگه داشتن این بچه نمیشم.
یه غلطی کردی، پاش وایسا. اینجوری یاد میگیری بدون مشورت با من همچین تصمیم مهمی نگیری. گفتم میخوای از من زهر چشم بگیری؟ باشه بگیر. اصلا بیا بزن تو دهن من. عذابم بده. تو این اتاق حبسم کن. هر کاری دلتو خنک میکنه انجام بده. ولی نزار دستمون باز به این بردن بچه‌مون آلوده بشه. محمود جانم، ما که همدیگر رو قد جون دوست داریم. من به خاطر جونم میدم. واسه چی مخالف بچه‌ای؟ تهش که باید یه روز بچه دار بشیم. حالا امسال نه، چند سال بعد. خب ایرادش چیه که این بچه رو به دنیا بیارم؟ الهی قربونت برم. به خدا دیگه هیچ وقت همچین کاری نمی‌کنم. اصلا بعد از این هر چی تو بگی میگم چشم. هر چی تو بخوای میگم چشم. فقط اینو ازم نخوا. به خدا دق میکنم از غصه‌اش. و خم شدم و همونطور که پشتش به من بود بازوشو چندین و چند بار بوسیدم. گریه اما امونمو بریده بود. اگه محمود قدیم بود بغلم میکرد. اشکامو پاک میکرد. صورتمو غرق بوسه میکرد. اما محمود این سنگ دراز کشیده بود و حتی حاضر نبود برگرده نگام کنه. با خودم گفتم سکوت کرده یعنی داره نرم میشه. واسه همین خزیدم تو بغلش و دستمو دور تنش حلقه کردم و بوسه زدم به تنش. چند دقیقه‌ای گذشت تا گریه‌ام بند اومد. بوی تنش رو به ریگه هم فرستادم و بیشتر چسبیدم بهش. من نمیتونستم این بچه رو از بین ببرم، نمیتونستم قید محمود و عشقشو بزنم. لحظاتی بعد بالاخره محمود نرم شد و دستشو دور تنم حلقه کرد و با این کار امیدو به قلبم برگردون. گفتم کوتاه اومده. دلش به حال گریه هم سوخته. بوسه‌ای به سرم زد و همونطور که آروم آروم موهامو نوازش میکرد با جدیت گفت میدونی که قد جونم میخوامت، اما تو این مسئله حتی یه قدمم عقب بر نمیدارم. روز اول عید میریم. اگه میخوای نگهش داری بگو من تکلیفمو بدونم. اجاره یه سال این اتاقو میدم، بعد میرم پی زندگی خودم. اون وقت تو بمون و بچه‌ای که به من ترجیحش دادی. آهی از ته دل کشیدم و بی صدا اشک ریختم. اونقدر گریه کرده بودم که خودمم خسته شده بودم. اونقدر التماس کرده بودم که زبونم خشک شده بود. اما در نهایت محمود حرف خودش رو میزد. خواستم حرفی بزنم که فشاری به بازوم آورد و گفت دیگه نمیخوام حتی یک کلمه در مورد این موضوع بشنوم. تمومش کن مهجبین. لب گزیدم و ازش فاصله گرفتم. میگفت خوابم نمیبره اگه تو بغلم نباشی. اما دروغ میگفت. هم باهاش قهر کرده بودم، هم خزیده بودم گوشه یه تشک تا هیچ تماس بدنی باهاش نداشته باشم. اما محمود خیلی زود خوابش برده بود. انگار که هیچ فکر و خیالی به سر نداشت. من ولی تا خود صبح خواب به چشمم نیومد. از شدت دلهره 3 باری رفته بودم مستراح و برگشته بودم. با وجود سر و صدام اما محمود حتی تکونم نخورده بود و تو خواب عمیق بود. خودم خوب میدونستم توان زندگی کردن بدون محمودو ندارم. از طرفی با جدیتی که تو محمود دیده بودم مطمئن شده بودم که نمیتونم باهاش مخالفت کنم و مجبورم تن بدم به کاری که ازم میخواد. فردای اون روز آخرین روز سال بود. تو آینه که به چشمام نگاه کردم از دیدنشون وحشت کردم. چشمای عسلی رنگم شده بود قرمز قرمز و حاله قرمزی هم دور چشمامو گرفته بود و به شدت رنگ پریده شده بودم. محمود تازه از خواب بیدار شده بود. پیراهنش رو برداشت و پوشید و نیم نگاهی به من که کنج اتاق نشسته بودم انداخت. تلاش کردم جلوش وا ندم. گفتم بذار بفهمه از دستش دل خورم. اصلا بذار بفهمه قهرم. شاید دلش به رحم اومد. به سمتم که اومد هیجان زده شدم. دستمو مشت کردم تا جلوی لرزش بدنمو بگیرم. فکر کردم میخواد بیاد بهم بگه پشیمون شده. اما وقتی بهم رسید خم شد سمتم و دست زیر بازوم انداخت و مجبورم کرد بلند شم. سرمو بالا گرفت و خیره شد تو چشمایی که به قول خودش اولین بار بعد از دیدنش عاشق شده بود. دستی به حاله دور چشمم کشید و زمزمه کرد دوست دارم مهجبینم. انقدر دوست دارم که به خاطرت قید همه چیزو زدم. منتی هم نیست. میدونم تو هم از همه چیزت گذشتی تا تو این اتاقی که قد کف دسته کنار من باشی. تا اینجای راه خودت خوب میدونی کاری نکردم که به ضررت باشه. واسه همین دلم میخواد به هم اعتماد کنی. ول کنی حرفای این خاله خانباجیایی رو که فقط 2 قدم جلوی پاشونو میبینه. به خودت فکر کن مهجبین. به بچگیت، به کمبودایی که داشتی، به حسرتایی که تو دلت مونده. اونم فقط و فقط به خاطر وضع مالی آقات. من نمیخوام بچم حسرت به دل بمونه. نمیخوام بچم وقتی چیزی خواست سرم پایین باشه و نتونم واسش تهیه کنم. من و تو که سنی نداریم. حالا وقت واسه بچه دار شدن هست. زمانی بچه دار میشیم که وقتی اون بچه یه خواسته ای ازمون داشت نگیم بهش. که دستمون تنگ نباشه
واسه یه وعده ناهار باب میل بچه‌مون. تو که میدونی من بعد تو رو نمیخوام. پس گوش بده به حرفم. بی حرف سرمو پایین انداختم. انگار چاره دیگه ای نداشتم. ازش جدا شدم و سرمو گرم جمع کردن بساط غذای دیروز کردم. کتلتای یخ شده دیگه به درد خوردن نمیخورد. رفتم تو مطبخ و یه تخم مرغ و سیب زمینی آب پز کردم برای ناهار محمود. زینت هم اونجا بود. داشت غذای شوهرش رو بسته بندی میکرد. منو که با اون سر و وضع دید حساب کار اومد دستش. و وقتی دید من سکوت کردم و جز سلام حرف دیگه ای نزدم، اونم حرفی نزد. محمودو بی حرف راهی کردم بره. حتی جون حرف زدنم نداشتم. با خودم گفتم اصلا بذار هر کاری میخواد بکنه. وقتی بچه نمیخواد نمیتونم مجبورش کنم که. اون روز به زور دلداری یه فرنگیس و زینت یه لقمه غذا خوردم. اما کل روزو دراز کشیده بودم و دستم رو شکمم بود. به بچه‌ای فکر میکردم که شبا تو دلم باهاش درد و دل میکردم و حالا میخواستم با دستای خودم خلاصش کنم. وقت نهار زینت واسم نهار آورد اما لب نزدم. فرنگیس با دلسوزی واسم شیرینی آورد. گفت امیدت به خدا باشه. خدا رو چه دیدی؟ شاید تا فردا شوهرت پشیمون شد. اما من بهتر از هر کسی میدونستم که محمود محال پشیمون بشه. فرنگیس اما میگفت شگون نداره روز اول سال دست به همچین کاری بزنید. اینجوری کل سال خیر و برکت از خونتون میره. اما من بازم میدونستم که این حرفا تاثیر روی محمود نداره و قطعاً منو به اون جایی که میخواد میبره. شب که محمود اومد روز یه سکوت گرفتم. خواستم آخرین تلاشمو برای منصرف شدنش بکنم که بعدها عذاب وجدان نداشته باشم. محمود اما سرخوش از به کرسی نشوندن حرفش حسابی کیفش گوک بود. میرفت و میومد و بوسه میزد به صورت یخ کردم. به زور مجبورم کرد چند لقمه غذا بخورم تا به قول خودش واسه روز سختی که پیش رو داشتیم آماده باشم. حال من ولی خراب بود. بعد از چندین ماه اولین باری بود که حس می‌کردم اشتباه کردم. انتخاب این مرد برای ادامه زندگی اشتباه بود. فرار کردن از عروسی و پشت کردن به خانواده‌ام اشتباه بود. دلچرکین شده بودم و هیچ جور دلم با محمود صاف نمی‌شد. اون شبم تا خود صبح خواب به چشمم نیومد. صبح که شد محمود زودتر از من از خواب بلند شد. انگار نه انگار سال نو شده بود و من واسه لحظه سال تحویل کلی برنامه داشتم. می‌خواستم سفره 7 سین بچینم. گل و سبزه خریده بودم. واسه محمود کادو خریده بودم. اما همه چیز دست نخورده پشت پرده مونده بود و من دل و دماغ هیچ کاری رو نداشتم. بروز و دامن بلندی تنم کردم و به دستور محمود چادرم هم سرم انداختم. اونقدر اون 2 روز بهم سخت گذشته بود که حتی نای راه رفتن نداشتم. محمود زیر بازومو گرفت و قبل از بیدار شدن اهل خونه و منصرف کردنش منو به سمت ماشین برد. از ترس و وحشت اتفاقی که داشت میافتاد حالم خیلی بد بود. محکم شکممو گرفته بودم و بی صدا اشک میریختم. ماشین که به حرکت در اومد و از کوچه پس کوچه های وسط شهر عبور کرد رسیدیم به جنوبی ترین منطقه شهر. توی اون لحظات همه چیزو میدیدم اما انگار هیچی تو مغزم ثبت نمیشد. محمود مدام دستمو میبوسید و وعده وعید میداد ولی من فقط صداشو میشنیدم و اصلا نمیفهمیدم چی میگه. تا اینکه بالاخره ماشین جلوی در چوبی از حرکت ایستاد. با ایستادن ماشین وحشتم به اوج رسیده بود و لرزش بدنم بیشتر شده بود. با خودم گفتم محمود این حال منو ببینه منصرف میشه. اما اون بی توجه به حال خرابم زیر بازومو گرفت و از ماشین پیادم کرد. ضربه‌ای به در زد و کمی عقب ایستاد. اگه زیر بازومو رها میکرد قطعاً میافتادم زمین. کمی بعد زن جوونی درو باز کرد که یه بلوز آستین کوتاه تنش بود و یه دامن تاروی زانو. و تا محمودو دید نیشش تا بناگوش باز شد و گفت آقای طبیب خیلی وقت منتظرن. وحشت به محمود نگاه کردم. واسه همچین کاری طبیب مرد پیدا کرده بود. اصلا مگه میشد؟ با گریه گفتم میخوای منو بندازی زیر دست یه مرد؟ آره؟ غیرتت قبول میکنه؟ محمود بی‌حوصله گفت طبیب دیگه. زن و مرد نداره. یالا محجبی. بهونه نیار. من بابتش کلی پول دادم. و منو کشون سمت خونه. هرچند اونجا واسه من خونه نبود. عین مزارم بود. یه خونه حیاطدار بزرگ که ساختمون اصلی تو ضلع شمالی بود. اما ما با راهنمایی زن جوون به قسمت جنوبی رفتیم. جایی دورتر از ساختمون اصلی. از شدت وحشت داشت قلبم از حرکت وای میستاد. از چند تا پله پایین رفتیم و وارد یه زیرزمین عجیب و غریب شدیم. به جایی که به گفته یه زن پناهگاه زمان جنگ جهانی بود. محیط زیرزمین به قدری خوف بود که تو همون نگاه اول پاهام سوس شد و نزدیک بود بیفتم که محمود سری زیر بازومو گرفت و منو نشوند روی صندلی.
طبیب یه مرد جوونه تقریباً 30 و اندی ساله بود که اخمای در همش ترس منو بیشتر میکرد. چسبیدم به محمود و التماس کردم. تو رو خدا محمود، التماست میکنم. نکن این کارو با من. اصلا بیا برگردیم. محمود اخم میکرد و رو به طبیب گفت چقدر طول میکشه؟ میتونم بالا سرش باشم که نترسه؟ طبیب سری تکون داد. اگه سکوت میکنی و تو کار ما دخالت نمیکنی، میتونی بالا سرش وایسی. انگار میخواستن جونمو بگیرن. محمود به زور منو خوابوند رو تختی که دکتر نشونش داده بود. فضای اونجا اما به حدی دلهره آور بود که داشتم از ترس پس میافتادم. همه جا تاریک بود و فقط نور کمی تو قسمتی که طبیب میخواست بچه منو از بین ببره وجود داشت. دیگه التماس کردن اما فایده‌ای نداشت. اونقدر گریه کرده بودم که نفسم بالا نمیومد. طبیب با خونسردی تمام، انگار که دیدن همچین صحنه‌هایی واسه شادی باشه، از زنی که به نظر میومد دستیارشه، خواست منو ببنده. وحشت دست و پا زدم و با گریه گفتم منو از اینجا ببر محمود. تو رو خدا، تو رو به جون مادرت منو از اینجا ببر. تو رو به روح پدرت منو برگردونده. اصلا برو منو تنها بذار. اما نذار این کارو با هم بکنن. با التماس نگاش کردم. اشک توی چشمش جمع شده بود و با همون حال خرابش سعی میکرد به پرستار کمک کنه تا منو مهار کنه و دستامو ببنده. فریاد میزدم و ناله میکردم و التماس میکردم. منو برگردونده. نمیخوام بچه‌مو از بین ببرم. محمود. تو همون حال اما طبیب خیلی خونسرد آمپولی بهم تزریق کرد. نمیدونم اون لعنتی چی بود که یهو بدنم سوز شد و دیگه نتونستم گریه کنم. حتی دیگه نمیتونستم تقلا کنم. فقط با غمی عمیق خیره شدم به مردی که قلبمو بدجور شکسته بود. زبونم تو دهنم خوش شده بود و حتی نمیتونستم تکونش بدم. اشک گرمی روی صورتم نشسته بود و دلم میخواست چشم ببندم و برگردم ده. اصلا برم زن حاجی بشم. برم تهرون و خدم و حشم داشته باشم. من چقدر احمق بودم که اون همه رفاه و ول کردم تا کنار مردی باشم که حتی از من بچه هم نمیخواست. تو همین فکر و خیالا غرق بودم که یه دفعه درد عجیبی پیچید توی تنم. جیغی از درد کشیدم و گریم شدت گرفت. محمود به سمتم اومد. دستمو گرفت و بوسه‌ای به صورت خیس از اشکم زد و گفت تموم شد دردت بجونم. و مدام دست نوازش روی سرم میکشید و بوسه میزد روی پیشونیم. درد و خودش به جونم انداخته بود و حالا اینطور قربون صدقم میرفت. اما من حس میکردم جون داره از تنم میره. بوی اون مایه قرمز به مشامم میرسید و حالمو به هم میزد. چند تا نفس عمیق کشیدم بلکه دردم کمی آروم بشه، اما نمیشد. درد جوری تو کل تنم پیچیده بود که حس میکردم هر لحظه ممکنه از حال برم. از درد بلند گریه میکردم. طبیب با خونسردی دستکششو در آورد و گفت یکم اون ریزی داره که عادیه. بمونید چند ساعتی، دستیارم دارو میده تا کمتر شه، بعد میتونید برید. دلم میخواست چشم ببندم و بمیرم. از فکر نبودن بچه‌ای که هر روز با شوق حرف زدن باهاش از خواب بیدار میشدم داشتم دیوونه میشدم. از خودم، از محمود، از اون مرد و زن بیزار بودم. دلم میخواست توانشو داشتم تا بلایی سر همشون بیارم. اما اونقدر حالم بد بود که فقط چشم بسته بودم و بی صدا اشک میریختم. محمودم کنارم نشسته بود و نوازشم میکرد و من حتی از لمس کردنشم دیگه بیزار بودم. 1 ساعت بعد اما با داروهایی که طبیب داده بود درد اون مشکلم قطع شد و با کمک دستیار طبیب و محمود از تخت پایین اومدم. زن زیر بازومو گرفت و آهسته زیر گوشم گفت حواستو حسابی جمع کن. استراحت مطلق کن وگرنه رحمت میاد پایین. خم و راست نشو. پله هم بالا پایین نکن. اینقدر گریه ساری نکن. دیگه تموم شد. و منو سوار ماشین کرد و کمک کرد روی صندلی عقب دراز بکشم. از ضعف و سرما عین بید میلرزیدم. محمود رو اندازه نازکی رو انداخت و ماشین رو روشن کرد. بعدم حرکت کرد و خیلی زود از اونجا دور شدیم. تو کل مسیر سعی میکرد با حرفاش دلمو به دست بیاره. ولی من بدجور دلم شکسته بود از مردی که بدترین ضربه رو بهم زده بود. وقتی رسیدیم خونه، فرنگیس و زینت با دیدن حال روزم هول زده شدن. از دور با نگرانی نگام میکردن اما جرئت نداشتن در حضور محمود جلو بیان. منم دلم نمیخواست کسی رو ببینم. دلم نمیخواست کسی واسم دلسوزی کنه. روی تشک دراز کشیدم. محمود پتوی انداخت رو تنم و بوسه‌ای به صورتم زد و گفت میرم بیرون، زود برمیگردم. چیزی نمیخوای؟ چشم بستم و بی جواب گذاشتمش. کلافه از جا بلند شد و از اتاق بیرون زد. کمی بعد تقی به در اتاق خورد و فرنگیس و زینت اومدن تو.
فرنگیس با ناباوری سیلی به صورتش کوبید و گفت خدا مرگم بده. آخر کار خودش رو کرد. ای خدا، ببین دختره رو. رنگ به صورت نداره که. زینت، پیشش باش، من برم برای شربت درست کنم بیارم. خوب شد ما جایی نرفتیم. بعدم به سرعت از جا بلند شد و رفت بیرون. زینت با غصه دستی به موهام کشید و گفت خدا منو بکشه که اینقدر بهت اصرار کردم. به خدا فکرشم نمی کردم تهش اینجوری بشه. حلالم کن. زمزمه کردم تو مقصر نیستی زینت. مقصر منم که از همه چیزم گذشتم و با این مرد که ادعا می‌کرد عاشقم فرار کردم. با یادآوری بلایی که سرم اومده بود دوباره زدم زیر گریه و حق کنان گفتم منو انداخت زیر دست طبیب مرد. التماسش کردم. گفتم اصلا منو برگردونده. اصلا برو پشت سرت هم نگاه نکن. فقط این بلا رو سر من نیار. اما به گوشش نرفت که نرفت. تمام تنم درد میکنه. دلم میخواد بمیرم. میفهمی چی میگم زینت؟ زینت سرم و بغل گرفت و با محبت گفت نکن اینجوری با خودت. کاری که شده. گریه کردن که دردی رو دوا نمیکنه محجبین. این 2 روزم از سر جات بلند نشو. یادم عروس داییمم همین اتفاقی که واسه تو افتاده واسش افتاد. البته ناخواسته. بعدش کمردرد بدی گرفت که بیا و ببین. ما قرار نهار بریم خونه ی آقا. وگرنه خودم پیشت میموندم. فرنگیسم با شوهرش بعد از نهار میرن روستای پدریشون. آقا ایرج و فاطمه خانومم صبح زود رفتن. احتمالاً این 2 روز تنها میمونید خونه. سادگی نکنی خودتو زیر کار خونه بندازی یا حتی یه لیوان آبم خواستی بگو شوهرت واسط بیاره. حرف زینت تموم نشده فرنگیس با یه لیوان شربت غلیظ وارد اتاق شد. کمکم کرد بشینم و کمی شربت بخوردم داد. این شربت 3 شیر از جونم. ننم خودش پخته. شیره توت و انگور و خرماست. یه شیشه ازش گذاشتم تو مطبخ. نصف استکانش رو با یه لیوان آب قاطی کن. روزی 3 مرتبه بخور. واسه این شرایطت خیلی خوبه. بعدم کلی توصیه کرد که به شوهرت بگو واسط گوشت و جیگر بگیره و کار سنگین نکن. با شوهرت هم دیگه بحث نکن. منم هرچی گفتم چشم تا زودتر برن و تنهام بذارن. 1 ساعت بعد که محمود اومد فرنگیس و زینت بی حرف بیرون رفتن و تازه اونجا بود که فهمیدم محمود رفته و روز اول سالی به سختی گوشت و جیگر تازه گیر آورده تا واسم کباب کنه. یکم وسیله‌ام از عباس آقا گرفت و مشغول کباب کردن جیگرا شد. خونه خالی شده بود و هر کدوم از همسایه‌ها واسه عید رفته بودن جایی. محمود سینی پر از جیگر نیمه پخته رو گذاشت جلوم و با محبت گفت با نون میخوری یا خالی عزیزم؟ جوابشو ندادم. دلم میخواست چشم ببندم و تا ابد باز نکنم. محمود که دید بی جوابش گذاشتم خودش اومد و تیکه‌ای از اونا رو گذاشت جلوی دهنم و با جدیت گفت تمومش کن مرجبی. واسه خاطر همچین چیزی نذار رابطمون خراب شه. خطایی بوده که خودت کردی. حساب چیو میخوای از من بگیری؟ الانم اینو بخور چون واسه خودت خوبه. این 2 روزی که خونم بذار بهت برسم که بتونی زودتر سر پا بشی. بخوای لش کنی یا غذا نخوری تهشونی که آسیب میبینه خودتی. میدونی که بعد از این 2 روز باید برم سر کار و مجبوری خودت کاراتو بکنی. دیدم بیراه نمیگه. حالا که به این مرحله رسیده بودیم بهتر بود به خودم رسیدگی میکردم تا زودتر حالم خوب میشد و میتونستم سر پا بشم. و الحق که اون 2 روز محمود همه جوره هوامو داشت. ولی دل من باهاش صاف نمیشد. صبونه واسم تخم مرغ با روغن محلی که خریده بود نیمرو میکرد و میآورد تو رخت خواب و خودش لقمه میگرفت و بهم میداد. واسه وعده ناهارم همش گوشت و جیگر کباب میکرد. از خلوتی حیاتم استفاده میکرد و روزی نیم ساعت مجبورم میکرد با کمک خودش برم تو حیاط زیر نور آفتاب بشینم. میگفت هوای تازه و آفتاب واسط خوبه. اون 2 روز هر چند حال روز خوبی نداشتم و مدام به از دست دادن بچم فکر میکردم. اما محمود جوری ازم مراقبت کرد که خیلی زود سر پا شدم. یه روز دیگه هم از سر کارش مرخصی گرفت و سر جمع 3 روز پیشم موند. و بعدم با کلی سفارش منو سپرد به زینتی که برگشته بود و خودش برگشت سر کارش. از لحاظ جسمی بهتر شده بودم. اما از لحاظ روحی به شدت به هم ریخته بودم. مدام کابوس میدیدم و هر بار با فکر کردم به اون روز تلخ به شدت به هم میریختم و گریم میگرفت. اما آدمیزاد انگار میتونست و همه چیز خوب بگیره. همونطوری که من عادت کردم به نبودن بچم. و انگار داشت کم کم یادم میرفت که محمود چطور بیرحمانه منو مجبور به اون کار کرده بود. هفته که به ماه کشیده شد دیگه نتونستم قهر و دلخوری ادامه بدم. محمودم اونقدر رفت و اومد و شاخ گل خرید و منت کشی کرد که دلمو به دست آورد.
البته که تلخی کردن دردی از من دوا نمی‌کرد. چون ضربه‌ای که خورده بودم تا ابد گوشه‌ای از قلبمو خالی کرده بود و درسته هیچ چیزی نمیتونست جاشو بگیره. اما مجبور بودم زندگی کنم. یادم 1 سالی از اومدن ما به شهر گذشته بود و دختر زینت 4 دست و پا میرفت. و محمودم هنوز مخالف بود و بچه دار شدنم. منم دیگه جرئت نداشتم حرفی از بچه و آبستن شدم بزنم. هنوز شبا کابوس میدیدم که تو مسترا اون اتفاق واسم افتاده. گاهی اون بچه رو به دنیا آورده بودم و بزرگش میکردم و گاهی گرگ سیاهی اون بچه رو از دستم میگرفت و میرفت. خلاصه که کابوسام یکی از یکی تلختر و ترسناکتر بود. محمود همچنان تو مکانیکی کار میکرد و کماکان از کارش راضی نبود. از طرفی هم درآمدش اونقدری نبود که بتونه پس‌انداز کنه و کاروبار خودش رو راه بندازه. اما مدتی بود که فکری تو سرش میچرخید. میگفت میخوام مخفیانه برم ده و از مادرم مقداری پول بگیرم تا بتونم کاروبار خودم رو اینجا داشته باشم. میگفت میدونم چطور برم که هیچ کسی منو نبینه. اما من میترسیدم. وحشت داشتم از رفتنش. محمود میگفت بعد از 1 سال حاجی حتما از صرافت افتاده. ولی دل من گواه بد میداد. پاییز داشت به نیمه میرسید وقتی محمود خسته از کار تکراریش تصمیم گرفت که سری به ده بزنه. میگفت من و عباس فکرای زیادی تو سرمون داریم که نیاز به سرمایه اولیه هست. یکم عباس پول داره، یکم هم من بتونم جور کنم، میتونیم آقا و نوکر خودمون بشیم. مخالفت منم در برابر رفتنش انگار هیچ فایده‌ای نداشت. میگفت میرم و 3 روزه برمیگردم. منم هرچند دلم به رفتنش نبود، اما نخواستم به قول فرنگیز تو کارش نبیارم. آبان ماه بود که محمود بار سفر بست و راهی ده شد. به همه گفته بودم رفته به یکی از اقوام دورش سر بزنه. در خونه که بسته شد و محمود رفت، اما دلهوره عجیبی افتاد به جونم. مدام ذکر میگفتم و دعا میکردم سفرش بی خطر باشه. فرنگیز که حال روزمو دید ازم خواست بریم شم بخریم و سری به امامزاده بزنیم. اما دل من با هیچی آروم نمی گرفت. تا محمود بره و بیاد نتونستم چش رو هم بذارم، نتونستم حتی یه لقمه غذای راحت بخورم. هر بار که در خونه به صدا در می اومد دلهوره می افتاد به جونم که نکنه محمودو گرفتن و حالا اومدن سر وقت من. اون 3 روز واسه من عین 3 سال گذشت. یادمه شب از نیمه گذشته بود و اونقدر دست به دست چرخیده بودم که تمام بدنم درد میکرد. تو همون حال احوال بودم که تقی به در اتاق خورد. سراسیمه از جا بلند شدم و 4 قدم رو سرم انداختم. در که باز شد و قامت محمودو دیدم، انگار دنیا رو به هم دادن. فرو رفتم تو آغوشش و زدم زیر گریه. اونقدر فشارم بود که داشتم دیوونه می شدم. محمود همونطور که دستشو دورم حلقه کرده بود، سرمو محکم به سینه‌اش چسبوند و زیر گوشم نجوا کرد. دردت به جونم. گریه نکن، دورت بگردم. برگشتم. صحیح و سالم. آخ که چقدر دلم واسه تنگ شده بود. حقیقه خونم با دقت نگاش کردم. راست میگفت. سالم بود. نفس راحتی کشیدم و دوباره فرو رفتم تو بغلش. ولی خیلی کنجکاو بودم که بدونم تو اون 3 روز چی بهش گذشته و اصلا خانواده منو هم تونسته ببینه یا خبری ازشون داره یا نه. ولی محمود اونقدر خسته بود که فقط خیالم رو راحت کرد که کسی از جای ما خبر نداره و بعدش هم گرفت خوابید. صبح که از خواب بیدار شدم، وقتی دیدم محمود هنوز خوابه، سری رفتم بساط صبحونه رو آماده کردم. خودم هم حسابی گرسنه بودم و انگار تازه یادم اومده بود که 2-3 روز غذای درستی نخوردم. نون و پنیر و گردو و 1 کاسه کوچیک شیر ارده رو تو سینی گذاشتم و بردم برای محمودی که تازه از خواب بیدار شده بود و داشت دست و صورتش رو خشک میکرد. دلم طاقت نیورد و همونطور که واسش لقمه میگرفتم گفتم: خب چی شد عزیزم؟ رفتی؟ مادرتو دیدی؟ خبری از خانواده من گرفتی؟ حالشون چطور بود؟ کسی که تو رو ندید یه وقت تعقیبت نکرده باشن. وای محمود، به خدا دیشب تا صبح از نگرانی خوابم نبرد. البته تمام این شبا همینطور بودم. میگم محمود، اگه حتی یه نفر از اهالی ده هم تو رو دیده باشه و واسه حاجی خبر ببره، میدونی چی میشه؟ محمود کمی سینی رو پس زد و خودشو سر داد کنارم و همونطور که دست دورشونم مینداخت بوسه‌ای به صورتم زد و گفت: خیالت راحت باشه مهجبینم. من اصلا نرفتم ده. همون دوستم بود که یه روز رفتیم خونش. یادته؟ رفتم سراغ اون. راستش اونقدر گفته بودی دلت گواه بد میده و میترسی که ترس به جون منم انداخته بودی. با خودم گفتم یهو رفتم و اونجا یکی منو دید و گیر افتادم. اون وقت چه خاکی به سرم بریزم. واسه همینم یه نوشته دادم دست دوستم تا برسونه به مادرم.
یه نشونی هم تو اون کاغذ نوشتم تا مادرم مطمئن بشه اون کاغذ از طرف منه. 2 روز تموم منتظر موندم تا اینکه بالاخره رفیقم دست پر برگشت. مادرم کل طلاهاشو بهش داده بود تا به من برسونه. البته به همراه مقدار زیادی پول نقد و یه خبر. گفته بود به محمود بگی تا میتونه از این شهر و روستا دور بشه و حتی اگه مادرش مردم پاشو تو ده نذاره. رفیقم میگفت بعد از 1 سال هنوز آوازه فرار نامزد حاجی با پسر خونده خان دهن به دهن میچرخه و حرفش هنوز نقل محافله. با وحشت گفتم خاک بر سر شدیم. پیدامون نکنن. میگم چیزی هم شنیده بود. خبری از خانواده منم داشت. محمود کمی دست کرد و گفت بالا چطور بگم؟ اونم هرچی شنیده حرف مردمی بوده که اهل 1 کلاغ 40 کلاغن. منم حقیقتاً وقتی اومد میخواستم همون روز برگردم. اما موندم تا یه پیغام به مادرم برسونم. چون یه حرفایی شنیده بودم. البته اصلا معلوم نیست اصل ماجرا و حرف چی بوده که بعد 1 سال اینجوری به گوش رفیقم رسیده. خودم از رفیقم خواسته بودم بره قهوه خونه یه ده. گفتم اونجا بشین و یه چایی بخور و ببین چیزی در مورد ما میگن یا نه. خلاصه که انگار یعنی چطور بگم؟ من ازش پرسیدم چیا پشت سر ما از مردم شنیدی؟ میگفت همون عده‌ای که تو قهوه خونه بودن میگفتن حاجی وقتی فهمیده نامزدش فرار کرده با توپ پر برگشته ده. کل خانواده دختره رو هم ردیف کرده و همه رو به فلک بسته. از کوچیک تا بزرگشونو. بعدم هرچی بهشون داده و نداده رو ازشون پس گرفته. تهش هم با حمایت خان خانواده دختره رو از ده انداختن بیرون و خونه زندگیشون رو ازشون گرفتن. میگفت شنیده گفتن آقات به پای حاجی افتاده. التماسش کرده که اونا رو ببخشه و بهشون اجازه بده تو رو پیدا کنن و تحویلش بدن. اما حاجی گفته اگه محجبین رو استغفرالله خود خدا هم بیاد وساطتش رو بکنه من دیگه نمیخوامش. میگفت وسط ده جار زده و گفته اینو به گوش محجبین برسونید که اگه دستم بهش برسه بلایی سرش میارم که روزی 1000 بار مرگش رو از خدا بخواد. حقیقتا منم وقتی اینا رو شنیدم با خودم گفتم اگه تو بفهمی حتما ناراحت میشی. واسه همین یه نامه دیگه واسه مادرم نوشتم و ازش خواستم کل طلاها و پولایی رو که میدم دست رفیقم همه رو به دست خانواده تو برسونه و هر طور شده خان رو راضی کنه تا برگردم به زادگاه خودشون. خیال مادرم رو هم راحت کردم که من و تو زندگی خوبی داریم. بهش گفتم خیالت راحت باشه که پسرت خوشبخته. رفیقم هم رفت و برگشت و خیالم رو راحت کرد که همه رو به دست مادرم رسونده و یه نشونی هم از مادرم آورد که مطمئنم که طلاها به دستش رسیده و اونا رو به خانواده تو میده. اشکال صورتم رو خیس کرده بود. از فکر بلایی که بعد از رفتن من به سر خانوادم اومده بود دیگه آروم و قرار نداشتم. محمود با محبت دستم رو گرفت و در حالی که انگشتم رو میبوسید گفت درستش میکنم محجبینم. تو خیال کردی من میذارم خانواده عشقم عذاب بکشن؟ به والله قسم 1000 جور سفارش کردم به مادرم تا هوای همشونو داشته باشه. بی حرف سرم رو پایین انداختم. داشتم به این فکر میکردم که اگه من فرار نمیکردم و دل به دل حاجی میدادم و عقدش میشدم چقدر وضعیت خانوادم فرق میکرد. حتما تا الان همشون ساکن تهران بودن و برزو میرفت سر درسش. بهروزم صاحب یه کاروبار درست و حسابی میشد. اما صدق سر من همشون فلک شده بودن و از ده آب و اجدادیمون رونده شده بودن. اما محمود مدام میگفت خیالت راحت باشه که مادرم نمیذاره به خانوادت سخت بگذره. و حالا بعد از گذشتن 1 سال از اون ماجرا حاجی دیگه اصلا ده نمیاد که بخواد بابت برگشت خانوادت کسی رو سوال و جواب کنه. واسه همین خان به حرف مادرم گوش میده و اونو برمیگردونه. میگفت مادرم رگ خواب خان دستشه. منم چاره‌ای جز این که امید ببندم به حرفای محمود نداشتم. چون از راه دور کاریم از دستم ساخته نبود. ولی خب فکر و خیال دست از سرم بر نمی داشت. همش به محض فکر می کردم که طاقت یه سیلی آروم ننه رو هم نداشت. اون وقت به خاطر خطای من فلک شده بود. شک نداشتم همشون از من بیزار بودن و تا داشتم نمیتونستم ببینمشون. حتی از محمود سوال کردم بلکه بدون خانوادم کجان و بعد از بیرون کردنشون از ده کجا رفتن. اما محمود خبر نداشت. میگفت مادرم از جاشون چیزی نگفته چون ترسیده من برم سراغشون. اما خیالم رو راحت کرده که مشکلشون رو حل میکنه. دروغ چرا؟ احساس پشیمونی میکردم. همش با خودم میگفتم اگه پی دلم و عشق و عاشقی نمیرفتم این روزگار خانوادم نبود. شاید اگر من خودم رو فدا میکردم همه زندگی بهتری داشتن و منم بابت شادی اونا شاد بودم و از زندگی راضی.
نمیدونم. هرچی بود حالم خیلی بد بود. گاهی با خودم میگفتم اشتباه کردی مهجبین. جوری پلای پشت سرتو خراب کردی که دیگه راه برگشتی نداری. اما زمانی که سرمست میشدم از عشق محمود، با خودم میگفتم مگه آدمیزاد قراره چند بار زندگی کنه که بخواد خودشو اسیر یه زندگی زوری و اجباری کنه. درسته بعد از ماجرای بچه ته دلم هنوز با محمود صاف نشده بود و هنوز گاهی اوقات کابوس اون روز شوم رو میدیدم. اما از حق و انصاف نمیشد گذشت. محمود مرد خوبی بود. دوستم داشت. بهم محبت میکرد و حسابی هوامو داشت. حالا گاهی سر چیزای بی خود و کوچیک تندی و تلخی میکرد که اونم خودش سری پشیمون میشد و ازم معذرت خواهی میکرد. مثلا میگفت نمیخوام بدون چارقد حتی وقتی مردا تو خونه نیستن بری تو حیاط. یا چادر خونگیت نباید نازک باشه، جوری که بدنت مشخص باشه. خوشش نمیومد با مرد جماعت هم کلام بشم یا حتی برای خرید زیاد از خونه بیرون برم. اگرم از حرفاش دلخور میشدم، با زبون بازی دلمو به دست می آورد و میگفت تو خوشگلی، ظریفی، خوش‌هیکلی، منم دلم نمیخواد چشم مردی غیر از خودم بهت بیفته. خلاصه که مشکلات بینمون معمولاً از این قسم بود. دومین عید نوروزی بود که ما ساکن شیراز بودیم و کم کم داشت سال نو میشد. و دقیقاً 1 سال از اون روز شومی که من بچه‌مو از دست داده بودم گذشته بود. اما خب من هنوزم حریف محمود نشده بودم تا بچه دار بشیم. خاطرات تلخ سال گذشته باعث شده بود روزای آخر سال حسابی دماغ و بی‌حوصله باشم. جوری که وقتی زینت و فرنگیز مشغول خونه تکونی و اتاقشون بودن، من گوشه‌ای میشستم و فقط به کاراشون نگاه میکردم. و با خودم فکر میکردم اگه اون بچه به دنیا اومده بود، الان چند ماهه بود. حتما منم عین اون موقع‌های زینت از دست بیخوابی و شب زنده‌داریای بچه‌م شاکی بودم. یا حتی از توجه زیاد محمود به بچه. زینت میگفت واسه عباس دنیا یه طرف و زینب یه طرف. کافیه این بچه یه چیزی طلب کنه تا عباس 2 دستی تقدیمش کنه. و اینطور شد که یه روز قبل از سال تحویل، محمود که حال روز دماغمو دید بهم پیشنهاد سفر داد. گفت میریم یکی از روستاهای خوشاب و هوای اطراف شیراز و منم از خودم بود از اون محیط کمی دور بشم. آخه واسه دختری که تو روستا بزرگ شده بود و تفریحش رفتن به کوه و دشت و صحرا بود، 1 سال اسیر شدن توی 4 دیواری شاید سخت‌ترین کار ممکن بود. واسه همین نه نیوردم رو حرف محمود و یه سبد پر از خوراکی و 1 کیف پر از لباس حاضر کردم واسه اولین سفر 2 نفره عمرمون. و از شوق دیدن طبیعت و بودن بین عشایر شیراز با لباسای رنگی و قشنگی که نفیسه و زینت واسم تعریف کرده بودن، انگار جون دوباره گرفته بودم. طوری که اصلا یادم رفته بود 1 سال قبل تو همچین روزایی تو چه وضعیتی بودم. و اینطور شد که راهی سفر شدیم و با مهمون نوازی عشایر شب اول تو چادر یکی از اونا خوابیدیم و روز بعد مشغول گشت و گذار تو دشتای اطراف شدیم. سال رو کنار رودخونه نو کردیم و با کلی حال خوب برگشتیم شیراز. بعد از سفر حالم خیلی بهتر شده بود و اینو مدیون محمود بودم که منو به اون سفر 2 روزه برده بود. با خودم گفتم 1 سال زانی غم بغل گرفتی، چی شد مهجبین؟ زندگی رو به کام خودت و شوهرت تلخ کردی، تهش چی نصیبت شد؟ چش رو هم بذاری به خودت میای و میبینی روزای جوونیت گذشته و تو جز قصه خوردن کار دیگه ای نکردی. و اینطور شد که با پیشنهاد فرنگیز تصمیم گرفتم کلاس خیاطی شرکت کنم. محمود اولش مخالف بود. میگفت دوست ندارم چشم و دست و کمرتو بذاری رو همچین کاری. میری خیاطی یاد میگیری، بعد در و همسایه انتظار دارم واسهشون لباس بدوزی. تهش اما من اونقدر گفتم و از تنهایی نالیدم و التماسش کردم تا بالاخره راضی شد برم کلاس خیاطی پیش زن ارمنی که خونش 3 تا خونه بالاتر از خونه خودمون بود. البته که فرنگیس هم باهام میومد. یه چرخ خیاطی قدیمی تو خونه داشت که نوبتی باهاش تمرین میکردیم. فرنگیس اما خیلی زبلتر از من بود و تو چشم هم زدنی دوخت انواع و اقسام لباسا رو یاد گرفت. البته که تو خونه نکته‌ها و ظریف‌کاری‌ها رو به منم یاد میداد. یادم اولین بار یه پیراهن تا روی زانو واسه خودم دوختم با آستینای حلقه‌ای. وقتی پوشیدمش محمود چشماش برق زد و با هیجان دستمو گرفت و ازم خواست چرخی بزنم. با شوق خندیدم و چرخی زدم. محکم بغلم گرفت و همونطور که بوسه بارونم میکرد زیر گوشم سمسمه کرد ببخش که شوهر خوبی نبودم مهجبین. ببخش که نتونستم زندگی که لایقش بودی رو واسط فراهم کنم. یادت باشه هر اتفاقی بیفته، تأکید میکنم هر اتفاقی بیفته میخوام بدونی محمودت جونشو هم واسط میده. و اون شب شاید یکی از بهترین شبای عمرم بود. کینه ها رو از دلم پاک کرده بودم و
دل داده بودم به دل مردی که عشق و تو چشماش دیده بودم. فردای اون روز انگار زندگی رنگ و بوی دیگه‌ای واسم گرفته بود. انگار همه چیز قشنگتر شده بود. صبح زود واسه صبحونه محمود نیمرو درست کردم. شربت گلاب و بهار نارنج واسش درست کردم و رفتم تو اتاق. محمود همونطور که لباس میپوشید بره سر کار گفت امروز واسه نهار میام خونه. گاراژ تعمیرات لازم داره. امروز عصر و فردا میام واسه کار کردن. نزدیک شدم و از پشت یقه پیراهنشو درست کردم و گفتم نهار واسه چی بذارم؟ برگشت سمتم. دست دور کمرم حلقه کرد و با عشق زل زد تو چشمام و گفت نهار که مهم نیست مهجبینم. میخوام عصر برمت بگردونمت. میخوام کل شهر رو بهت نشون بدم. پوسیدی بس که تو این خونه نشستی. میخوام ببرمت حافظیه. سعدی، اینقدر این شهر جاهای دیدنی داره که هر چی بگردیم تموم نمیشه. رو که پنجه وایسادم و با شوق بوسه‌ای به چونش زدم و لقمه نیمرو رو دادم دستش. محمود که رفت سری رفتم تو مطبخ تا قیمه بار بذارم. محمود همیشه میگفت مزه قیمه به جا افتادن و ریز غل زدنشه. قیمه رو بار گذاشتم و رفتم پیش فرنگیز تا یکم خیاطی کنم. 2 ساعت مونده به اومدن محمود برنجم بار گذاشتم و با شور و شوق عجیبی منتظر اومدنش نشستم. اون روز اصلا انگار از نو متولد شده بودم. شب خوبی رو گذرونده بودم و محمود اونقدر زیر گوشم از عشقش گفته بود که انگار از نو عاشق شده بودم. محمود که برگشت خونه همونطور که دست و صورتش رو لب حوض می‌شست، من با عجله رفتم تا غذا رو بکشم. قیمه رو کشیدم و سینی پلو رو برداشتم و چادرم رو روی سرم مرتب کردم. فرنگیز با خنده چشم و ابرویی واسم اومد و گفت چه قشنگ شدی امروز مهجبین. اصلا انگار رنگ و رود باز شده. لپام گل انداخت و لبخندم عمیق‌تر شد. بشقاب خورش رو کنار پلو گذاشتم و از مطبخ بیرون زدم. چند دقیقه ای بود محمود برگشته بود خونه و منتظر نهار بود. از مطبخ که زدم بیرون بی توجه به هیاهوی حیاط وارد اتاقک خودمون شدم. سفره رو روی زمین پهن کردم و با ناز گفتم برات قیمه پختم آقا محمود. محمود دست دور گردنم انداخت. بوسه محکمی به گونم زد و گفت قربون خودت و دست و پنجت بشم. بوی غذا تا سر کوچه میاد به مولا. به عباس گفتم این بوی غذای مهجبین منه. آخ که قند تو دلم آب میشد با این حرفاش. درسته گاهی تلخی میکرد اما بلد بود چطور دل کوچیکمو به دست بیاره. واسه همینم بود که من این مردو میپرستیدم. قیمه رو زیر نگاه‌های خیره محمود خوردم و عجیب بهم مزه داد. نهار که تموم شد تو استکانای کمرباری چای خوش رنگی ریختم و خودمو کشیدم سمت محمود. محمود همونطور که چای میخورد دستشو انداخت دورشونم و بغلم کرد و زیر گوشم سمسمه کرد عاشقتم. اصلا هر بار میبینمت دست و دلم میلرزه. درست این روز اولی که دیدمت. گاهی حس میکنم خوابم مهجبین. اصلا باورم نمیشه که تونستم به دختری که اسم مرد دیگه ای روش بود برسم. و همزمان با این حرفاش دست کرد از جیب کتش که کنارش افتاده بود جعبه‌ای در آورد. خم شد و بوسه‌ای به زیر چونم زد و دست روی چشمام گذاشت و با صدای پرهیجانی گفت اگه گفتی چی برات خریدم مهجبین. با شوق دست روی دستش گذاشتم. چی خریدی؟ دستتو بردار تا ببینم. دستشو برداشت. بوسه‌ای به گونم زد و زنجیر بلندی رو گرفت جلوی صورتم. با دیدن گردنبند طلایی که جلوم بود لبخندی به پهنای صورت زدم و گفتم برای منه. اولین بار بود واسم طلا گرفته بود. اون گردنبند میارزید به 1000 تا طلای سنگینی که حاجی واسم خریده بود. محمود خواست جوابمو بده که دفعه در اتاق به سر باز شد و 2 مرد قوی هیکل وارد اتاق شدن. جیغی از ترس کشیدم و خودمو تو بغل محمود انداختم. اصلا نمیفهمیدم اون 2 مرد کی هستن و اونجا چی میخوان. هر دو بدون توجه به جیغ زدنای مداوم من زیر بازوی محمودمو گرفتن و کشون از اتاق بیرون بردن. 4 دست و پا دنبالشون رفتم. خودمو روی زمین میکشیدم و جیغ میزدم و التماس میکردم رهاش کنن. کجا میبریدش؟ تو رو خدا صبر کنید. کل همسایه‌ها ریخته بودن وسط حیاط اما کسی جرئت نمیکرد جلو بیاد. محمود ناله میکرد و ازم کمک میخواست اما من نه جونی برای بلند شدن از سر جام داشتم و نه توان مقابله با اون 2 مرد. به کمک دیوار از جا بلند شدم و حق خونان دنبالشون راه افتادم. رو سریم از سرم افتاده بود و موهای بلندم پریشون رها شده بود. محمودم دوست نداشت نامحرم چشمش به موهای من بیفته. میگفت قشنگیات فقط مال منه. با همون حال خرابم اول رو سریمو کشیدم رو موهامو بعد به سختی جلو رفتم. تو رو خدا شما کی هستید؟ محمود جانم.
تو رو خدا یکی کمک کنه. عباس آقا، شما یه کاری کنید. آقا ایرج، فرنگیز خانم. اما بیفایده بود. تو اون محله اونقدر هر روز دعوا و درگیری بود که کسی دلش به حال ما نمیسوخت و خودشو به دردسر واسه ما نمینداخت. از طرفی آدمایی که برای بردن محمود اومده بودن اونقدر قوی هیکل بودن که اصلا کسی جرئت نداشت بهشون نزدیک بشه. جلو دویدم. مچ دست یکی از مردا رو گرفتم تا بلکه دلش به حالم بسوزه و محمودم رو رها کنه. مردم با بیرحمی لگدی به هم زد که باعث شد پرت بشم وسط حیاط و چونم زخمی بشه. سرم گیج میرفت و صدای فریاد محمود که داشت اسممو صدا میزد و ازم کمک میخواست جیگرم آتیش میزد. محمودو که از حیاط بیرون بردن، مردی وارد حیاط شد. مردی که کابوسه تک تک روزا و شبان بود. حاجی اومده بود. مردی که از هجرش فرار کرده بودم و نزدیک به 2 سال بود. جایی دور ازش خودمو مخفی کرده بودم. مردی که خیال میکردم تا دنیاست دستش به هم نمیرسه. حاجی اونقدر اباحت داشت که با ورودش به حیاط صدای همهمه زن و مردای همسایه قطع بشه. نزدیکم شد. جلوم زانو زد و دستی به چونه زخمیم کشید و با لحن پرتمسخری گفت آخ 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 آخ، ببین چی به سرش اومده. فشاری به چونم آورد و مجبورم کرد سرمو بالا بگیرم. خیره شد تو چشمایی که روزی عاشق شده بود و با خشم زمزمه کرد از دست من فرار میکنی، از هجده من در میری و اسممو میندازی سر زبون پیر و جوون. من یه بلایی سر تو میارم که مردن تو آرزو کنی محجبین. اینو گفت و فشاری به چونه زخمیم آورد و با قدرت هلم داد عقب. بعدم بلند شد ایستاد و همونطور که خیره شده بود به دختری که روزی محجبینم صداش میکرد اما اون لحظه قصد جونش رو کرده بود و توفی انداخت و با نفرت گفت لیاقت نداشتی. لیاقت اون خونه زندگی که برات فراهم کرده بودم و نداشتی. بعدم چشماشو ریز کرد و با لذت ادامه داد دوست داری بدونی کی تو اون خونه جاتو گرفته؟ نه، دوست نداشتم. من نه این مرد رو دوست داشتم، نه اصلا دلم میخواست بدونم کی جای من تو قصرش زندگی میکنه. من دلم به همون اتاقک کوچیکم خوش بود، به لبخند مردی که عاشق بوی تنش بودم. من نه نوکر و کلفت میخواستم، نه مردی که سر تا پامو طلا بگیره. من عاشق این بودم که خودم برای محمود غذا بپزم و با عشق کنارش بشینم و از دیدن یه زنجیر طلای نازک قد دنیا کیف کنم. حاجی اما با لذت چشمکی زد و گفت خواهرت مهسا هرچند به قشنگی و ظرافت تو نیست، اما یه جوری با هم کنار میه. بعدم اشاره‌ای به آدماش کرد و با قساوت تمام گفت ببرینش تو ماشین. تقلا کرد جوری بزنیدش که نفسش بند بیاد. دلتونم به حال اون چشمای معصومش نسوزه که این دختر خود شیطانه. جونی برای تقلا کردن نداشتم. شنیدن حقیقت اونقدر برام سنگین بود که نفسم به شماره افتاده بود. مهسا خواهر کوچیکم قرار بود تو چنگ این دیو اسیر باشه و من کاری از دستم ساخته نبود. یکی از اون مردا زیر بازومو گرفت و تن بیجونمو به سمت کوچه کشون. وارد کوچه که شدیم گوشمو تیز کردم بلکه از صدای ناله محمود بفهمم تو کدوم ماشینه. اما نبود. نه صداش می اومد، نه جز ماشینی که قرار بود منو سوارش کنن، اصلا ماشین دیگه اونجا بود. توی حرکت ناگهانی بازومو از دست آدمش کشیدم و به سمتش دویدم. جلوی پاش خودم رو زمین انداختم و التماس گفتم هر کاری بگی میکنم. هر کاری. اصلا هر جا بگی میام. فقط تو رو به هر کی میپرستی بذار محمود بره. تو رو جون هر کسی که دوست داری بذار بره. اون که گناهی نداره. خطای اصلی رو من کردم. تاوانش رو هم باید از من بگیری. خندید و صدای خنده‌اش دلهرمو بیشتر کرد. سرخوش سوار ماشین شد و رو به مردی که پشت سرم بود گفت کمکش کن سوار شه. با گریه و زاری سوار ماشین شدم. دلم آتیش گرفته بود. فکر این که چه بلایی سر محمودم اومده داشت منو به مرز جنون میرسون. ماشین از کوچه پس کوچه های تنگ و باریک گذشت و وارد جاده اصلی شد. تمام تنم درد میکرد و فکر این که اون لحظه محمودم کجا بود داشت دیوونم میکرد. همش با خودم میگفتم نکنه حاجی جون محمودمو بگیره. اگه بلایی سرش میومد من دق میکردم از غصه. تو فکر و خیال غرق بودم که یهو دیدم ماشین با دستور حاجی منحرف شد تو جاده خاکی. داشتیم جایی میرفتیم که شک نداشتم به عمرم نرفتم و ندیدم. چسبیده بودم به در ماشین و تو فکر این بودم که درو باز کنم و خودمو پرت کنم پایین. اما صدق سر حاجی که کنارم نشسته بود و دستمو محکم گرفته بود همچین کاری غیر ممکن بود. کمی بعد ماشین پشت تپه بزرگی نگه داشت. حاجی رو به رانندش کرد و گفت
اطراف خوب بگرد، کسی این اطراف نباشه. تیمورم که اومد بگو همین اطراف باشه تا کار من تموم شه. دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.